به گمانم شب تنهایی ماه، بادها در ته آن کوچه سرد، زیر باران و تگرگ و قرش، پی دلجویی باغ، پی همدردی برگ، یک نفس سوزه تلخی به سرایش دادند. و من آن شب مدهوش، مست از باده غم، در سرابی تیره، با چراغی در دست، با غباری بر دل، با سرشکی در چشم، لنگ لنگان سوی ویرانه آن خاطره ها می رفتم. جغد پیری تنها با دو چشمی تابان، چون چراغی خیره، با سرودی از مرگ، واژه‌هایش حسرت، نغمه‌اش ویرانی، بر مزارم می خواند.